درود و به برنامه خبری و تحلیلی اخبار آزادی خوش آمدید. امروز چهارشنبه 13 آگوست است و من طاهری سفر تا 15 دقیقه دیگر همراه شما. در ابتدا سرخطی چند خبر. فرزانه رحمان دختر خردی رئیس جمهوری تاجیکستان رهبر یک اداره مهمی وزارت تندرستی تعیین شد و صف خواهر و برادرش پیوست که منصب‌های بلندتر دارند. پسرم را زد باید جوابش را بدهد. یک پدر از رودکی میگوید دادگاه باید معلمی را که با پسرش بدرفتاری کرد جزای سخت میداد، نه اینکه جریمه میبست. ده ها هزار نفر از مردم تاجیکستان که 15 سال پیش سهمیه‌های نیروگاه برق آبی راغون را خریدند امیدوارند که روز نیروز از آنها سود میگیرند. تمامی سرمایه‌ای که از فروش برق نیروگاه راغون به دست آورده می شود برای ادامه ساختمان خود نیروگاه روانه می شود. فرزانه امامعلی دختری 27 ساله پرزیدنت امامعلی رحمان در وزارت تندرستی تاجیکستان منصب گرفته است. دفتر مطبوعات وزارت روز 13 آگوست گفت که او سردار ریاست تعیین گشت که اصلاحات یاری اولیه و رابطه‌های بین المللی را مدیریت می‌کند. امامعلی رحمان 9 فرزند دارد و دخترش آزاده رحمان رئیس دستگاه اجرایی پرزیدنت است. پسرش رستم امامعلی شهردار دوشنبه و همزمان رئیس مجلس ملی است که دومین مقام مهم پس از مقام رئیس جمهور در تاجیکستان به حساب می‌رود. با قول وزارت تندرستی فرزانه امامعلی 5 سال پیش دانشگاه دولتی طبی و سپس اکادمی اداره دولتی تاجیکستان را ختم کرده است. فرزانه دختر خردی رئیس جمهوری تاجیکستان است و پیشتر خبر ازدواج او با پسر یوسف رحمان دادستان کلی سابق تاجیکستان رسانه‌ای گشته بود. دفتر مطبوعات وزارت تندرستی گفته است که او یک فرزند دارد اما فعلا مجرد است. نمایندگان مخالفان امامعلی رحمان را که از سال 1992 قدرت را در اختیار دارد به خویش و تباربازی و انحصار قدرت متهم می‌کنند. رخشانه امامعلی دختر دیگر پرزیدنت سفیر تاجیکستان در بریتانیا است. اشرف جان گلوف داماد رحمان به حیث سفیر تاجیکستان ناحیه رودکی آموزگار جوان یکی از مکتب‌های ناحیه را با گناه اجرا نکردن عهده‌داری برای تعلیم و تربیت یک شاگردش 1500 سامانی جریمه بسته است. سید اکبر بخشالله آموزگار فنی ریاضی و یا تکنولوژی اطلاعاتی با آن گناهکار دانسته شده است که هنگام درس با یکی از شاگردان 13 سالش بدرفتاری کرده است. کیو مرسیت‌ها گزارش می‌دهد. حکم‌الدین نجمی‌دینوف ساکنی دهه نیسکان و پدر نورس جبر دیده روز 13 آگوست بر رادیو آزادی گفت که حادثه در ماه می رخ داده است و معلم پسرش را بعد از جنجال او با یک همسنفش سرزنش و به قول وی نفس گیر کرده است. در ویدیوی صحنه حادثه در داخل صنف دیده می شود که آموزگار از هر دو بری روی خواننده گرفته تکان می دهد و می گوید که چگونه باید پس میز درسی درست نشیند. پس از حادثه نورس را هم دیدن ممکن است که روی زمین نشسته قفس سینه‌اش را می دارد و زود نفس می گیرد. دادستانی ناحیه رودکی در نامه رسمی به حکم‌الدین نجمی‌دینوف گفته است که در حرکت‌های آموزگار سید اکبر بخشالله علامت‌های حقوق ویرانکنی مأموری جای دارد. در حکم دادگاه ناحیه رودکی آمده است با نظرداشت آنکه سید اکبر بخشالله به گناهش اقرار کرد و از رفتارش پشیمان شد و 2 طفل خردسال دارد، او را 1500 سامانی جریمه بستند. نظر خود آموزگار تاجیک به حکم معلوم نیست، ولی پدر نورس گفت که سید اکبر بخشالله عین سخنان را ضمن محاکمه تکرار کرده است. حکم‌الدین نجمی‌دینوف میگوید از حکم دادگاه راضی نیست و میخواهد که آموزگار به جوابگری جنایی کشیده شود. در تاجیکستان بر اساس قانون زورآوری به خوانندگان و کودکان منع است، اما در گذشته چندین معلم را با گناه بدرفتاری با شاگردانشان جزا دادند. در عین زمان معلمان تاجیک از کجرفتاری شاگردان و بی‌اعتنایی آنها به درس و بی‌پروایی والدان نسبت به تعلیم و تحصیل فرزندانشان شکایت می‌کنند. مقامات انتظامی سعود میگویند تحقیق مرگ 2 نفر ادامه دارد که یکی از آنها را افراد نقاب پوش در خانه‌اش در ناحیه جبار رسولوف در پیش چشم فرزندانش بیرحمانه کشتند. ظریف عبدالرحیمی 38 ساله را آخر ماه ایون در خانه‌اش با ضرب کارد به قتل رسانیدند و هفته گذشته دادستانی سوخت بعضی از جزئیات این جنایت را آشکار کرد. همکار ما در این ولایت فرزان محمدی گزارش می‌دهد. یگان تا جنایت نشده است که صادر شده باشد و آشکار نشود. فرقت خواجه‌زاده دادستانی ولایت سوخت آخر هفته گذشته در نشست خبری به روزنامه‌نگاران گفت که با گذشت 1.5 ماه از مرگ 2 ساکن ناحیه جبار رسولوف راز جنایت هنوز فاش نشده است.
آخر ماه ایون و اول ایول دو ساکن یک دهه به طور مرموز جان باختند. نزدیکان آنها طلب دارند که قاتلان هرچه زودتر آشکار و بازداشت شوند. گروه اپراتیوی تفتیشاتی سازمان داده شده است. راهبر گروه معاون پروکورور ولایت از خود دستگاه پروکوراتورای ولایت از کارمندان شهر و ناحیات که در ملکه کسبی بلندی کاری دارند، کارمندان رئیست وزارت کارهای داخلی در ولایت، کارمندان خود پروکوراتورای ناحیه جبور رسولوف و کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه جبور رسولوف پر موظف شدند، پر کاربری کرده شدند. شب 26 به 27 ایون ظریف عبدالرحیموف 38 ساله در نزد فرزندانش از جانب دو نفر شخص نقابپوش به قتل رسیده است. گلصنم عبدالرحیموف همسر ظریف میگوید آن شب در بیمارستان بود و به گفته او شوهرش را در درآمدگاه خانه‌اش کارد زده کشتند. به قول پیوندان خانواده قاتلان اول پول طلب کردند. دادستان ولایت سوغد نیز بر این است که هدف قاتلان غارتگری بوده است. بسیار حرکت‌های تفتیشاتی و اپراتیوی کارهای اپراتیوی رفته شدند. برای همین از بسیاری ادعاها من دادن معلومات خودداری میکنم. برای سیری تفتیشات میگنده. در همین حال چندین ساکنان دهه سرچشمه جماعت گلخانه گفتند مقامات تفتیشاتی بسیاری از ساکنان را به بازپرسی دعوت و برخی را بازداشت کردند. در روزهای اولی بعد حادثه یکی از پیوندان ظریف عبدالرحیموف یعقوب ابراهیموف 50 ساله را هم مقامات به ملیسه‌خانه و دادستانی برده عاید این مسئله پرسجو کردند. ولی بعد یک هفته قتل ظریف عبدالرحیموف او نیز سنه 5 ایول به طور مرموز جان باخت. پیوندانش گفتند که خودکشی کرد و اولمبیک یولداشزاده رئیس ناحیه جبور رسولوف میگوید تفتیش مرگ او نیز ادامه دارد. من میخواهم که تیزتر حالت کشوده شود. آدمی که همین کار را کرده است یافته شود. همه جا تینجی است و مردم پی کار خودش است. فقط میخواهیم جنایت تیزتر آشکار شود. کشتارهای مرموز شهر کنیبادام در 2 سال اخیر در منطقه سوغد مردم را به تشویش آورده بود. مقامات آخر سال گذشته چندین نفر را در کشتار بیش از 20 ساکن آن شهر به سالهای طولانی محکوم به زندان کردند و 2 شهروند قرقیزستان را در پیگرد رسمی قرار دادند. ولی این حالتهای نو و یافت نشدن عاملان آن در دیگر منطقه شمال تاجیکستان نگرانی مردم و احتمال قتل‌های نو را دوچند کرده است. فرزا محمدی، رادیو آزادی ناحیه جبور رسولوف. و وزیر عدلیه تاجیکستان میگوید در زندانهای کشور با همه محبوسان بیمار کمک طبی رسانیده می شود. اظهارات وزیر در حال است که پیوندان برخی از چهره‌های شناخته از بد شدن وضع صحتی نزدیکانشان شکایت دارند. ادامه موضوع در گزارش مولا رجب یوسفی و امیر یوسف از شهر دوشنبه. کارمندان خودی همون مؤسسه اصلاحاتی محموراد آدینایف معاون رئیس حزب سوسیال دموکراتی تاجیکستان که به گفته نزدیکانش در زندان حال سختی دارد، پیوندانش آخر ماه ایول بر رادیوی آزادی گفتند او از راه رفتن مانده به درد ستون مهره و فشار بلندی خون گرفتار است. ماه ایول چند مدت در بیمارستان زندان بستری بوده اما به گفته پیوندانش طبابت ضروری ندیده است. درخواست پیوندان برای آوردن طبیب از بیرون زندان بی نتیجه بوده است. نزدیکان محموراد آدینایف به دلیل بدتر نشدن احوالشان نخواستند در نزد دوربین صحبت کنند. موضوع بد بودن سلامتی چهره‌های شناخته در زندان در نشست وزارت عدلیه هم صدا داد. خبرنگاران رادیوی آزادی درباره وضع سلامتی محموراد آدینایف، احمدشاه کاملزاده و عبدالستار پیر محمدزاده پرسیدند. در ساختار سرراستی اجرای جزای جنایتی مؤسسه طبی فعالیت میکند و مؤسسه طبی در دایره امکانات‌های خود با همه آن محکوم شدگان شخصان در محبس قرار داشته یاری طبی معالجوی میرساند. گذشته از این اگر با نیاز به طبیبانی که در هیئت مؤسسه طبی وزارت نیست اگر چنین ضرورت پیدا شد از بیرون هم اون طبیبان دیگر رفته در یک جایگی با وضع سلامتی
مشغول میشن. از اول امسال مرگ دست کم 3 نفر از زندانیان رسانه‌ای شد. اینها مظفر دولتمیرov، خلیفه یا روحانی معتبر مذهب اسماعیلیه در ولایت مختار کوهستان بدخشان، قلمحمد پله‌ای فعال مدنی از این منطقه و اصلان گلابوف بودند. رسانه‌های مربوط به مخالفین مرگ آنها را نتیجه دریافت نکردن توابط سری وقتی در زندان گفتند. دریافت اطلاع الترناتیوی از وضع زندانیان در تاجیکستان خیلی مشکل است. خبرنگاران مستقل امکان بازدید از زندانها را ندارند. با گزارش وکالتدار عاید به حقوق انسان امبودسمن، سال 2024 47 نفر محکوم شده بنابر بیماری وزنین از ادای جزا آزاد کرده شدند. طبق اطلاع رسمی در زندانهای تاجیکستان زیاده از 15,000 کس ادای جزا میکنند. مولا رجب یوسفی، امیر صایف، آزادی دوشنبه. و در تاجیکستان میمونیم. ده ها هزار نفر از مردم تاجیکستان که 15 سال پیش زیر فشار و یا اختیاری سهمیه های نیروگاه برق آبی راغون را خریدند، امیدوارند که روز از این سهمیه ها سود میگیرند. مسئله سهمیه های راغون که قرار است تا 10 سال دیگر و یا بیشتر از آن با قدرت تام به کار انداخته شود و مورد بهره برداری قرار بگیرد، هفته گذشته در نشست خبری وزارت مالیه تاجیکستان بررسی شد و در این باره همکاران ما ارشاد سلیمانی و برات یوسفی گزارش می‌دهند. آنهایی که سهمیه های نیروگاه برقی آبی راغون را خریدند امیدوارند که روزی از درآمد این نیروگاه برایشان فایده ای خواهد رسید، اما ظاهراً چون این روز چندان نزدیک هم نیست. فیض‌الدین قهارزاده وزیر مالیه تاجیکستان گفت تقسیم درآمد میان سهامداران راغون پس از پررا به انجام رسیدن ساختمان این نیروگاه آغاز خواهد شد. طرح به انجام نرسیده است. طرح راغون در جریان ساختمان است. ما تقریبا با همه سازمان‌های بین‌المللی همکاری داریم. 30 نفر کارشناسان بین‌المللی جلب کرده شد که بار دیگر همه معلومات ضروری را نو کنیم و من همچون وزیر مالیه گفتم میتوانم که تمامی سرمایه‌ای که از فروش برق نیروگاه راغون به دست آورده می شود برای ادامه ساختمان خود نیروگاه روانه می شود، زیرا در برابر دیگر سازمان‌های بین‌المللی همچنین سهم حکومت نیز هست که ما را ضرور است ساختمان راغون را سرمایه گذاری کنیم. موافق معلومات نوی که حکومت تاجیکستان پیشنهاد کرده است، ساختمان راغون باید سالهای 2036-38 به انجام رسد. ساکنانی که سال 2010 سهمیه های راغون را خریده بودند هنوز امید دارند که روزی از آن فایده میگیرند. فروش سهمیه های راغون 6 ینوری سال 2010 به گونه نیمه مجبوری راه اندازی شده. تاجیکستان میخواست با جلب پسندازهای اهالی ساختمان نیروگاه را به پایان رساند. ضدیت پرزیدنت وقت ازبکستان اسلام کریموف به این طرح و خودداری کشور و سازمانهای مالی سرمایه گذاری راغون را به یک ایده ملی تبدیل داده بود، تا جایی که بعضی پدر و مادران تحت تاثیر تبلیغات فرزندان خود را راغون بیک و سهمیه ماه نامگذاری کردند. سهمیه ها به طور عمومی به 100-500 هزار و 5,000 سامانی فروخته می شدند و سهمیه های برابر به 5,000 سامانی به نامناسب صاحب سهمیه نشر می شدند. معرکه گسترده زمانی با دخالت صندوق بین المللی پول قطع گشت که از فروش این سهمیه ها 890 میلیون سامانی گردآوری گشت. این نهاد بین الملل هشدار داد فروش چنین تعداد بزرگ سهمیه ها می تواند رشد اقتصاد تاجیکستان را 1% کاهش دهد و مشکلات مانیتری به میان آورد. سالها گذشت اما سهامداران چشم به راه بهره از درآمد راغون ماندند. بیننده ارجمند، به پایان برنامه اخبار آزادی رسیدیم. سپاسگزاریم که تا این لحظه همراه ما بودید. برای دریافت خبر و گزارش‌های بیشتر لطفاً سری بزنید به وبسایت azadi.org و یا صفحه‌های ما در اینستاگرام، تلگرام و تیک تاک و یا همین کانال آزادی ویدیو در یوتیوب. اگر شما هم خبری دارید و می‌خواهید دیگران بدانند لطفاً به ما نویسید. می‌بینیم تحقیق می‌کنیم، اگر درست بود نشر می‌شود. تا دیدار در برنامه‌های دیگر.